اما امروز و امشب ما که عرض کردم خدمتتون چند ساعتی هم شاید فاصله داشته باشیم تا آغاز شب قدر، شب 23 که شب بسیار واردی است و شبی که همه شماها شاید بهتر از من بدونه و اگر حرف بزنم تکرار مکررات، یک موضوع داریم با چند تا مهمون و قراره که باهاشون صحبت بکنیم. فکر می‌کنم به زمان بیشتری احتیاج داریم، بنابراین خیلی به سرعت خواهش می‌کنم که پرده محصل رو باز بکنیم و با اولین داستان و قصه‌مون آشنا بشیم تا بعد بریم سراغ قصه‌های دیگه. امشب شاید آخرش برداشت هممون یه شکلی باشه، شاید هم دنیا با هم تفاوت داشته باشه. پس بنابراین یا تحمل میکنی یا تماشاگر میشین یا تصور میکنی تا انتها و بعد برداشت آزادانه هر کسی. متشکرم خانم ها، خیلی خوش اومدید، خیلی محبت کردید. بفرمایید خانم ها چه نسبتی با هم دیگه دارید؟ خواهر هستی. چرا شما جواب دادین ایشون جواب ندادن؟ ایشون بزرگتر و شما نیستن مگه؟ بله. گفتم یه پیام اخلاقی هم داشته باش. شما چند سال بزرگترین ازشون؟ حدود 9 سال. خواهر دیگه هم داری؟ یه خواهر دیگه داریم. ایشون چی از شما بزرگتره؟ بین ما دوتاست. آها، پس شما خواهر بزرگی هستین در خانواده. شما چی کار میکنی خانم الان؟ الان زندگی میکنم. الان که اینجایید، نه کارتون چیه؟ الان من درس میخونم، زبان میخونم، بعد دانشگاهم تموم شده تو فعلا تا ترم جدید شروع شه برم دانشگاه. فعلا میگذرونیم ببینیم خدا برمون چی میخواد. شما چی کار میکنید؟ از نظر زندگی شما. کار میکنید؟ من خونه داری؟ کار میکنم. چی کار میکنید؟ تدریس زبان انگلیسی. آها، کلا خانوادگی تو کار تدریس زبان و اینها هست. دو تا هم فرزند. بله. چون دل شما مجرد. بله. چقدر باید برگردیم عقب برای آغاز قصه‌ای که شما رو دعوت کردیم؟ دقیقاً 11 ماه پیش. 11 ماه پیش من بعد در اثر این سانحه، خودم نمیدونم چی بود این سانحه، در اثر این سرماخوردگی جزئی من تنگ نفس شدیدی گرفتم، بعد نتونستم کلا نفس بکشم. بعد دکترها به من این درات زیاد استفاده کردن، منم که حجم ریه‌ام زیاد کردن، این حجم ریه زیاد شد باعث شد من قد ایست قلبی کنم. سه بار ایست قلبی کردم بعد دوباره برگشتم. شما کی متوجه این اتفاق شدی؟ از بعد از ظهرش که حال ندار بود، یه بار دکتر رفته بود اومده بود، اما حدود 8 شب بود هنوز بهتر نشده بودن. بعد چون من خودم هم سر کار بودم، حتی بچه های منم از مدرسه ایشون آورده بودن، همه کارهای مدرسه بچه ها رو انجام داده بودن، دقیقا 5 مهر بود. بعد 8 شب دیدیم بهتر نشده، گفتیم یه بیمارستان دیگه برن که شاید تنگی نفس علت دیگه ای داشته باشه. که قرار بود با پدر مادرم رفتن بیمارستان، برگشتن به من خبر بدن که من فکر کردم آخر شب دیگه تماس نگرفتن. حدود 3:30 شب بود تماس گرفتن که توی بیمارستان مسیح دانشوری هستیم و چون اونجا تخصصش ریه بود که نیاز به کمکتون داریم، یه چند نفر بیان برای کمک به ما. که ما رفتیم بیمارستان، من رسیدم 10 دقیقه که رسیدم بار اول بود که احیا شده بود، یعنی یه بار ایست کامل داشت. در اثر نرسیدن اکسیژن به ریه، حجم ریه بزرگ شده بود و بزرگی حجم ریه باعث شده بود که قلب نتونه کار کنه. من یه نکته رو بگم، یه وقت تصور نکنیم مثلا برنامه ما برنامه تخصصیه، مثلا سلامت باشید شبکه 3 و مثلا ما راجع به انواع و اقسام بیماری و عارضه صحبت میکنیم. نه، این شکلی اصلا نیست. چون دیدم خیلی از اسمس هایی که میزنم همین گواهی رو میده که آقا دیگه این همه مریضی و بیماری و عارضه و دیگه چه خبره، مگه برنامه تو مثلا برای پزشکیه؟ نه، این شکلی که نیست. واقعا طبق آمار و ارقام برنامه ما تا امشب که فکر میکنم برنامه 24 ماست، فکر میکنم مثلا شاید 5-6 مورد این شکلی داشتیم، ولی ما دنبال برش دیگه ای از
زندگی کسایی هستیم که روی این صندلی ها میشینن و محبت میکنن و اون برش از زندگیشون رو برای ما تعریف میکنن. برای همین گفتم که از همین ابتدا موضعتون این شکلی نباشه. شما همین نظر رو برای ما دارید؟ در حقیقت یه معجزه بود که من دوباره زنده شدم، چون درصد زنده بودن من 3% بود. 3% امکان زنده بودن من، یعنی ضریب هوشیاری شما 3 بود. 3 که یعنی مرگه. گفتم مردی، یعنی گفتم مردن، بیا ببینینش دیگه. حتی در باز گذاشتن که ما بریم بالا سرش و هر فامیلی که میخواد بیاد ببینش. چی گفتم به شما؟ به ما میگفتن فقط خدا، یعنی هیچ کاری از دست ماها برنمیاد. اینو به شما گفتن مرده بیان بریم ببینیم؟ واقعا معجزه بود، زنده موندن من معجزه بود. شما تعریف کنیم ایشون که اون موقع تو کما بوده دیگه، چی یادش نمیاد؟ در این حد که دکترها جرأت جابجایی اینو از اورژانس تو آی سی یو نداشتن. میگفتن ممکنه تو این جابجایی یه لحظه دیگه همون سم به صفر تبدیل بشه. یعنی همون روزی که شما رفتی بچه های خواهر تو از مدرسه آوردی سرحال و خیلی شیک و چجوری میشه آخه مگه؟ به همین راحتی؟ رفتی تو کما بدون تصادف، بدون سانحه؟ با پای خودش سانحه بود واقعا. یعنی چی نفست گرفت؟ نفس سنگی شدید داشتم. شما ارسیه این مارزی؟ نه اصلا به چی هم نرسی نگفتن حمله شدی آسم، در صورت که من آسمم نداشتم. گفتن ممکنه فصلی باشه. یعنی بدون هیچ سابقه قبلی و هیچ آرزو بیماری بچه های خواهرت از مدرسه اووردی احساس نفس تنگی کردی؟ خب بعد خودت رفتی چیکار کردی؟ نه با پدر مادرم رفتی خونه، گفتی حالم بده. آره حالم بده، بعد قفس اینم اینجوری اینجوری میشد، اصلا بالا نمیمد، اصلا نفس هم خیلی تنگ شده بود. بعد دیگه نمیدونم، من یادم نیست کجا کاملا بیهوش شدی رفتی تو کما. من دقیقا تو ماشین بابام یادمه، تو آمبولانس که منو بزرگشم بردن دیگه یادم. آها از آمبولانس یادتون اصلا نمیاد. پس از اینجا به بعد خواهرتو کاملا یادش. 3 بار سی پی آرش کردن، احیاش کردن. چند بارش شما دیدین از نزدیک؟ 2 بار بیمارستان جابجا کردن تا به اون بیمارستان تخصصی رسیدیم. بعد توی اورژانس اونجا من وقتی رسیدم 4 صبح بود. یه بار قبل از رسیدن من احیا شده بود. بعد حالش خیلی وخیم بود. یعنی اصلا حتی نمیذاشتن هیچکی بالا سرش بره. تو اورژانس به دستگاه و اینا وصل بود تا اینکه صبح حدود ساعت 9 تا 9:30 هم 2 بار احیا شد. یعنی کلن ضربان صاف صاف. از این 3 بار احیا کدومش شما دیدی از نزدیک؟ 2 تای آخر. یعنی میدیدی که شوک میزنه؟ 2 تای آخر رو بله. صحنه بدی نه؟ صحنه بد. من دیگه دومیش اصلا یادم نمیاد، چون خودم هم دیگه از هوش رفته، از هوش رفته بودم اون موقع. بعد که جوری بود که پرستارا خب ما رو نمیشناختن، از پشت که رد میشدن، چون همه فامیلمون یه نوعی به یه نوعی تو بیمارستان بودن، هر کی یه گوشه بیمارستان بود. شاید یه دلیل این که خواهر من به زندگی برگشت این امیدی بود که از طرف اقوام بهش رسید. یعنی همه همراهی کردن، یه نفر نبود که نشسته باشه. کی به شما گفتش که خانم کارش تمامه برین تو باش خداحافظی کنه؟ دکتری که مسئول آی سی او اون روز بود. چی گفت بهتون؟ به من نگفته بود، به پسر خالم گفته بود. گفته بود چی؟ گفته بود که هر فامیلش و خواهر مادرش رو آماده کنین و اینکه اگر کسی قرار بالا سرش بره ببینش میتونه تا لحظه ملاقات برن ببیننش و بیان. و دیگه تمام. و دیگه تمام. هیچ امیدی از نظر علم پزشکی ما وجود نداره، فقط خداست. بعد خانم شما تو اون لحظاتی که تو کما بودین مثل سریالای ما سیر میکردین در چمنزار و اینا، برام دانشگاه میرفتید و اینا، چجوری بود؟ این خواب بود برام. یعنی چی یادم میاد از کما؟ خوابیدم صبح بانن شدم. مثلا اینکه مثلا میگم میرم تو کما، من حرفشون رو شاید باور نکنم. باور نمیکنم. آخه تو سریال خودم فکر کنم کسی که تو کما رفته دانشگاه میره شرکت میکنه و داره درس. سریال واقعا عجیبه. کسی که میره کما بره دانشگاه درس بخونه. دیدینش؟ سریال دیدی؟ بله. خب البته خب قصه فرق میکنه دیگه، داستان وقتی نمایش میشه واقعا داستان بودیم. ولی من کلانش هیچ یادم نمیاد. واقعا اونجا عمون دادم که فوت کرده بودن و عمون به لبخند زد روش برگردون.
اما یعنی یه چیزایی یادت میاد چرا عمو تو دیدی؟ توی کما بودم عمو دیدم. بعد کلن تو مدتی که تو کما بودی اون تصویر ثابت، حالا به قول ما مثلا اون فریمی که فیکس شده بود تو ذهنت، اون تصویری که همیشه تو ذهنت باقی مونده ازش چی بود؟ چه شکلی بود؟ فقط تاریکی. تاریکی محض؟ بعضی موقعم نور. بچه تولد امام رضا بود که یکی از کارکنای اونجا اومدن بالا سر من، گفتم من نور رو بالا سر دیدم این است. یعنی به من که نه، به اطافیانم گفتم یه حاله نور رو بالا سر دیدم. شب تولد حسن معصومه و امام رضا بود فکر کنم که این اتفاق افتاد. فکر کنم شفام هم اینجوری گرفتم باشم. انشالله که اینطوری باشه. البته خیلی همونم بعضی موقع هم اقراق میکنیم توی ماجره ها با مثلا شاید اشتباه دیده باشه گفته باشه، ولی با این روایتی که میگن که قطعی دکترها گفتن تموم اینها، خب احتمالش هست که این اتفاق افتاده باشه. حالا با توجه به انرژی که اطرافیانتون داشته باشن، شما هم به این فکر کردین؟ انرژی اطرافیان یا ایشون گفت؟ خب بی تأثیر نمیتونه باشه، چون لحظه ای نبود که یه نفر ما خدا خدا نکنه. یعنی تو اون 40 روز شاید چند صد میلیون بار ما خدا خدا کردیم، هممون، یه نفر نه، از پدرم، مادرم، مادر بزرگ، همه، یعنی کسی نبود که خدا رو صدا نکنه. فکر میکنم اینم خودش یه دلیل محکمی باشه. این که کاملا درست است، اما یه باوری داریم در قرآن هم وجود داره که از نکاتی که خیلی تشیع بهش اصرار داره، در سوره بقره ما داریم یشفه عند الله، شفاعت نزد خداست الا به اذنه، مگر به اذنه او، که خب اهل بیت هم قدرت رو داره. من تا بعضی موقع ها ما یک ماجراهایی رو اضافه میکنیم و درش اغراق میکنیم که آره دیگه نباید، خدای نکرده نزدیک به آفرین. بسیار تعبیر قشنگی که فاصله است بین توسل و خرافات، و هر از گاهی که از چیزی به اسم حاله نور زیاد استفاده میکنیم تو ذوق اعتقادات اصلی مردم هم ممکنه بزنه، و الا در این که شکی نیست که این خاندان اهل کرم و بخشش و شفاعتن. مادر پدر چی میکشیدن تو شرایط؟ من که بیمارستان رو از صدای گریه پدر مادرم پیدا کردم، یعنی 4 صبح که من رسیدم بیمارستان، خب بیمارستان یه توی ارتفاعات واقع شده به خاطر اینکه مشکلات ریوی اونجا هستن، و تا حالا من نرفته بودم اون بیمارستان. بعد مسیر بیمارستان رو نمیدونستیم، در ورودی رو نمیدونستیم. من وقتی جلوی در بیمارستان رسیدم، از صدای گریه اینا مسیرم رو پیدا کردم، از صدایی که یعنی اصلا فکر کنم تا آخر عمرم یادم نره این صدا رو. برگشتی خاطرت هست؟ اولین تصویری که چشاتو بعد از مدت ها مادرم دیدم. مادر بالا سرت بود؟ کجا بودی؟ بیمارستان خونه؟ نه بیمارستان. بیمارستان بود. وقتی یک هم به هوش اومدن، تازه دکترها داشتم بالا سرم صحبت میکردن که مثلا این چند روز اینجوری بوده اینا. بعد در مادرم پرسیدم که چی شده، باز اول بایم نمیگفت، گفت هیچی نشده. و گفتن چرا بایم دروغ میگی، بگو دیگه. بعد بهش اصرار کردن تا تو بایم گفت آره این وضعیت شده. اولین باری که چشماتو باز کردی بعد از کما مادر رو دیدی؟ مادرم رو دیدم. بعد بدنم دیگه خشک شده بود دیگه. خشک و خوش فیزیوتراپ داشتم. هنوز هم مشکل دارین در رفتن یه ذره؟ یکم. ولی باید فیزیوتراپی کنین که برگردیم اتفاق. با پیاده روی دکتر گفت، با ورزش، بدنسازی. خب ناامیدترین آدم خانواده شما نسبت به زندگی خواهرتون کی بود که فکر میکرد تمام شد؟ هیچ که فکر نمیکرد، هیچ که نمیخواست فکر کنه. همه به یه جوری تو ذهنشون 100% احتمال تمامی رو میدادن، اما هیچ که باور نمیکرد که این قضیه به واقعیت بپیونده. هیچ کس. و امیدوارترین فرد خانوادتون کی بود؟ اون کسی که مطمئن بود، ایمان داشت که برمیگرده. فکر کنم پدرم. چطور؟ چیکار میکرد مگه؟ چون اون از همه بیشتر میخواست که باور نکنه. آه
اصلا بیشتر دوست فرار کنه از این واقعیت ها. نمیشه گفت فرار. آخه میدین چرا وقتی دکتر میاد بهت میگه که تموم شد برو بالای سر عزیزت، شاید یه علتش این بود که ما خیلی چیزا رو به پدر مادرم نمیگفتیم. آها این جمله پسر خالتون رو منتقل نکردون که دکتر گفته برید و وداع کنید و خداحافظی؟ من میدونستم و ایشون. آها بچه بار سنگین شونه شما بوده. بله. و هیچ اقدامی نکردی برای اینکه آماده کنی پدر مادر رو؟ نه، چون میدونستم که اگه بخوام آماده کنم جز اینکه ناامید کنم کار دیگه ای انجام ندادم و اگرم بخواد اتفاقی بیفته خدا همون موقع ظرفیت همه چی رو به آدما میده. یه آمادگی وجود نداره. یه از خدا مهربون تر کی میخواد کسی رو آماده کنه؟ قبل از اینکه بره تو کما با هم مشکل داشتین تو خواهر؟ خب من چون بزرگترم زیاد نصیحتش میکردم، بعد خواهرم هم همیشه میگفت چون بزرگتری هی حس بزرگتری داری، همین حرفایی که بین خواهرام میشه. با هم قهر نبودید قبل کما؟ نه واقعا نه، من تا حالا با هیچ کدوم خواهرام قهر نکردم. ازش کینه نداشتن قبل از کما؟ نه اصلا. شما چی؟ نه همه چی زندگی خوب و همه عالی و خانواده خاص عجیب همه غریب چی عالی بود. یعنی من خودم تا قبل از این اتفاق فکر میکردم اینجور جریانات مال فیلم‌ها و بیمارستان هاست که مثلا ما نظاره‌گریشیم. مگه میشه حالا مثلا یه خانواده اینقدر از نزدیک همچی شرایطی رو لمس کنه؟ آخه نکته بسیار عجیب و غافلگیر کننده قصه ایشون اینه که راه میرفته تو خیابون، نه ماشینی بهش زده، نه بیماری داشته، نه عارضه قبلی داشته. البته اینم بگم من دو اوج آلودگی که هوا رفتم مازار، بعد فکر کنم دیگه ویروس یه وارد یه من شده بود. چون این از یکی دوستاش شنیدم که یه نفر همین شکلی مثل من شده بود در اصل آلودگی که هوا، یه ویروس وارد یه شده بود همین جوری تنگی نفس. چه ماهی بود؟ مهر ماه. آه فکر کنم تو مهر ما یه تشدید آلودگی داشتیم که حتی اعلام خطر شد. درسته. این آلودگی هوا باز شد فکر کنم یه اثر کوچیکم فکر کنم اون داشته باشه، ویروس رفته تو ریه من. این تشخیص خود شماست یا تشخیص منه؟ تشخیص خودتونه. تشخیص خودمه. دیگه علت دیگه پیدا نکردین؟ چون جدیدا اینجوریه ما علت که پیدا نمی‌کنیم همه رو می‌ذاریم گردن آلودگی هوا. نه چون علت یکی دیگه هم دیدم که همین حالت شده، بعد گفتن اونو گفتن در اثر آلودگی هواست که ویروس وارد بدنش. بعد الان شما ره و په و سین و شین و کلن جا میندازی به خاطر همین کما هست نه؟ بله. چون ما چند تا مهمون این شکلی هم داشتیم در برنامه‌مون. و الان چی کار میکنی؟ داری گفتار درمانی کار میکنی؟ یا نه؟ ای داری؟ ادامه میدم همینجوری صحبت میکنم، تلفنی حرف زنم. اوه البته گفتن به مرور برسد. بله درسته. زمان نیاز داره چون هنوز یک سال نشده. روزی که دکترش با من صحبت کرد اولین باری که دکتر 100% به ما امید داد که این برمیگرده بعد از حدود یک هفته بود، یک هفته بعد از حالت بیهوشیش. بعد دکتر به من گفت بین 70% تا 100% برمیگرده، یعنی احتمال برگشتش بیشتره بعد از یک هفته که همه چی. شما امشب تا آخر برنامه ما رو نگاه کن برای اینکه بهت ثابت بکنم که تا 100% درست میشه. حتما تا ثانیه آخر برنامه ما رو شما تماشا. دکترم خیلی مهم بودن و پیشم بودن. دکتر قدرگوزو رئیس انجمن سر ایران اومد بالا سر من، فقط با کپسول ها من نجات پیدا کردم. یک کپسول های دادم به من، این کپسول ها را هر 8 ساعت یه بار نمیدونم چند تا 3 تا تو سرم من تاثیر میکردم به من میدادن. اون باشگاه که من مغز من فرمان بدن. به مشکل حافظه پیدا نکردی؟ کوتاه مدت یا بلند مدت؟ بلند مدت هم خوبه ولی کوتاه مدت هم میکنم مشکل داد. یعنی چی؟ مثلا یاد رفت اومدی اینجا؟ نه که اینجوری، ولی یک کوچولو مثلا درس میخونم مثلا خیلی باید تکرار کنم، مثلا یه سفر رو تا یادم میمونه. این شکلی. چه فرقی کرده زندگیت بعد از اینکه کما اومدی بیرون؟ خب خیلی فرق کرده. مثلا دیدم به خدا خیلی بیشتر باز شده، خیلی بیشتر خدا رو میشناسم، خیلی بیشتر بهش یه حسش میکنم. مثلا خب این که طبیعیه، به خدا یک معجزه در مورد شما. قبلا اینجوری شاید نبوده ولی الان خیلی بیشتر شده این حس من نسبت به خدا، اعتقاداتم نسبت به خدا، این حس خیلی بیشتر شده. فرق کرده؟ خیلی. چیزی که خیلی فرق کرده شما دوست دارین فرقش رو چیه؟
با من خواهر بزرگش که کلی بهش نق میزد این قدیما. خیلی عمیق‌تر نگاه میکنه به زندگی. خیلی عاقلانه‌تر تصمیم میگیره. فکر کنم همین دوتا معیارم تو ذهنم بشه. مهربون‌تر هم شده؟ مهربون‌تر؟ خب بله. آره؟ از اولش مهربون بود، نمیتونم بگم. تر شده دی، مهربون تر شده. زیاد رو مهربونیش طبیعی هم هست. این یه شرایطی رو ایشون تجربه کرده که خب خیلی از ما تجربه نکردیم. رفتن تموم، خداحافظ، مرگ، سه بار سی پی آر، احیا، به شما گفتم بین خداحافظی کنیم، برگشته. خیلی هم ساده این اتفاق براش افتاده. یعنی بر اساس یک حادثه یه عجیب و غریب هم نبود. پس این تغییرات هم طبیعیه. منتها از این تغییراتی که مال یه مدتیه، چون کلا 11 ماه میگذره از این اتفاق. یا فهم می‌کنی که نه این موندگاره. نه. آخه دیدی مثلا ما هم میریم به زهرا میایم مثلا تا نه. دو روز سه روز حالمون مثلا خیلی خوبه، خیلی آروم، حواسمون به زبونمون هست، تو اومد نمیزنیم، آبرو کسی نمیبریم، یا مثلا حج میره میاد طرف. نه این حالت تو میمونه برای همیشه مونده. فعلا چه ضمانتی هست؟ فعلا که مونده، ضمانت نمیدونم. خب کی چی گارانتیش میکنه اینو که میمونه برای شما؟ هرچه اعتقادا قوی تر کنم این بیشتر میمونه دیگه برام. هرچه خودم به خودم نزدیک تر کنم، بیشتر حسش کنم، این بیشتر میمونه برام. تو اون خوابی که داشتین تو اون کما، خواب راحتی بود؟ یعنی احساس قشنگی بود واقعا؟ من اصلا احساس درد نمی کردم اصلا. اصلا می گفتن گلو تو ساکشه می کردم، مثلا تو اینجوری اینجوری می کردی، ولی اصلا احساس درد نمی کرد. از یه بار دیگه تجربه کنیم اون شرایطو. نه خب پس خیلی هم راحت نبوده. خب ولی احساس نکردم. ولی اینا که میگن، بعد در اطرافی ها که میگن، میگن خیلی دردآور بوده. ولی هیچ احساس دردی نکردی؟ نه. یه خواب عمیق. یه خواب عمیق. کمام یعنی همین دیگه. بس. چیزی که الان خیلی هم اهمیت داره برای اینکه تفکیک کنیم دوتا موضوع از هم دیگه، موضوع کما و مرگ مغزیه. کما یه خواب عمیق، اما مرگ مغزی نه. یعنی اینکه دیگه تمام و احتمال برگشت صفر مطلق. ولی کما نه، یه خواب عمیقی که احتمال برگشتش خیلی زیاد. از شما خیلی ممنونم، چون ما چند تا مهمون دیگه هم داریم. دوست دارین چیز خاصی بگید، حرفی بزنید؟ نه فقط دکترم میخوام قرقوزو، دکتر قرقوزو هاشمیان تشکر کنم ازشون که خیلی زحمت کشیدن. زحمت منو کشیدن. دکتر فرزنگان تو آیسوی بالا. ولی جالب، من کلی آدم دیدم که کما برگشتن، نحوه بیانشون بچگانه تر شده، شیرین تر شده. نه دیدی؟ دکترم میگه میگه تازه خارج برگشتی، یعنی اون وریا به حرف بزنی تازه نو. ولی کاملا درست میشه. من پیشنهاد میکنم که امشب تا پایان برنامه رو حتما شما تماشا بکنید و محبت کنید، تشریف داشته باشید. اما میخوام بریم سراغ یک خانواده ای که در دینا روشون حرف نزنم، ولی خواهش میکنم که این قسمت رو با دقت تماشا بکنید، بعد تشریف میارن باشون صحبت میکنیم راجع به امید عمیق و تمام نشدنی این زن و شوهر.